سوالی که در ذهن تو پیدا میشه که الله سبحانه و تعالی چرا رمضان فرض میکنه خصوصا در روزهای طولانی، روزهایی که خیلی گرم باشه، ممالکی که 23 ساعت روزه را میگیره؟ آیا این یک نوع از ظلم بالای بندگان شمرده نمیشه؟ الله سبحانه و تعالی این شبهات دفع میکنه، میگه ای بنده ها، ما رمضان فرض به این خاطر نکردیم که من نیازی بری ازی دارم، بلکه لعلکم تتقون، به خاطر ازیست که شما درسای تقوا را در رمضان بگیری. رمضان مدرسه هست که تو در اینجا تربیه میشی. رمضان اینطور مدرسه هست که تو را در درجه میرسانه، در مقام و منزلت میرسانه که خیلی عالی به نزد الله سبحانه و تعالی میشه. اجر تو پاداشی تو در حد میرسه که دیگه حد و نهایت نداره، کسی او را شمار کرده نمیتونه که اینی اجر و اینی قدر است. الصوم لی و انا اجزی به. پیغمبر علیه السلام میفرماید که الله سبحانه و تعالی میفرماید روزه برای ماست و ما پاداش مستقیم میدم. اعمال دیگری برای خود پاداش ها داره، اما رمضان به خاطر ماست، به خاطر از اینکه امتحان کامل یک بنده ما در این رمضان خیلی بسیار به وضاحت و آسان صورت میگیره. بنده ای که در گوشه و کناری که هیچ کس همراهش نیست به چه چیز مصروف باشه، روزه گرفته، حقیقی روزه گرفته یعنی که رسمکی روزه گرفته. دو قسم روزه دار داریم. روزه رسمکی خوردن نوشیدن بنده است، بس دیگه اعضا روزه نداره، دشنام هست، دزدی هست، دروغ هست، جاسوسی هست، شیطنت هست، بدبینی هست، قلب از کینه و کدورت پر است، بغض و عداوت با مسلمان داره، تلاش میکنه کسی را فریب بده، در سودا و تعامل خود غش میکنه، هیچ اراده نداره خیرش به کسی برسه. اینطور آدم ایرا رمضان این روزدار است، صائم هست، ولی صائم رسمی، صائم اسمی، نه صائم حقیقی. صائم حقیقی او کسی است که قدم قدم لحظه لحظه از عمر خود زیر مراقبت الله سبحانه و تعالی قرار میده، متوجه بشه که رمضان الله سبحانه و تعالی بالای ما فرض کرده، مرا امتحان میکنه، صف مسلمان پاک میسازه تا وقتی که انسان در مشاکل، در صعوبات، در تکلیفات واقع نشوه، شناخته نمیشوه چی رقم آدم است، استواریت داره نه، ثابت قدمی داره یا نه، فداکار و قربانی دادنی هست یا نه. رمضان مبارک ما و شما را جدا می سازه، صف خود به خود جدا می سازه. شاید افراد ما امروز داشته باشیم که حتی از نماز جمعه خود غایب کرده باشه، صرف به خاطر رمضان جایی که به زعم خودشان که ما از مخلوق الله خود پناه کردیم و به زعم خودشان شاید بگوید که الله سبحانه و تعالی ما را نبیده، ولی خبر نداره که از الله سبحانه و تعالی خود پنهان کرده نمیتونه. اگر در تاکو بره، اگر در دره پغمان بره، اگر در تنگی سیاد بره، اگر در هر نقطه باشه، عمل کرد و حرکت این انسان الله سبحانه و تعالی مراقبت میکنه. بسیار جای تأسف است که همچو مدرسه عظیم از ما امطور بره و ما درش تربیه نشویم، همچو امتحان بزرگ الله امطور بره و ما تصفیه خدا، مجاهدت خدا، اخلاص و صداقت خدا به الله سبحانه و تعالی نمایان نکرده باشیم. بسیار سخت است. ما را گفت الله که لعلکم تتقون، به ما سپرد بدانید که رمضان با وصف سختی و صعوبتش به این خاطر است که شما تقوا را حاصل بکنید. سه قسم درس رمضان بر ما داره و این درس های است که امت اسلامی توسط از بنا میشه، پایه های امت اسلامی تقویت پیدا میکنه، امت اسلامی منسجم میشه، امت اسلامی حس همدردی و همکاری را با خود پیدا میکنه. اول نقطه ای که رمضان مبارک در جور کردن جماعت مسلمان بر ما یاری و کمک میکنه موضوع تصفیه است. تصفیه صف است، صف جدا میشه. او کسی که صرف خودم مسلمان میگه اما از حقیقت اسلام آگاهی نداره، به این همچو فرایض الله امتحان میشه که واقعا مؤمن است یا نه، به فرمان الله تابعدار هست یا نه، این آدم چقدر اخلاص داره، صداقت داره، یقینا روزه را گرفته یا نگرفته. بیشتر گفتم که روزه تنها نمیگه بند کردن خوردن و شرابه، بلکه روزه مفهوم دیگری داره، مفهوم عمیقی داره. تو را وجودی تو را در کنترل اختیار تو قرار میده که ای انسان با دستت چه بکنی، با چشمت چه بکنی، با قلبت چه بکنی، با پایت چه بکنی، با این زبان، با این چشم، با این گوش، با این اعضای سالمی که الله سبحانه و تعالی برات داده، در کدام چیز از این کار بگیری. افسوس است، بسیار جای افسوس است. روزه دارم اما یک لحظه از فیلم تلویزیون دور نشدیم. روزه دارم خودشی که در سر بامم است و ابو روشن است. روزه دارم خود لیکن تلفنم پر از فحشا و عیاشی است. روزه دارم دروغ میگم. الله سبحانه و تعالی تو روزه را قابل قبول نمیداند. تو مسلمان
حیثیت اسلام تواضع نکردی، بیرقت بالا نشوده. از همون خاطر رسول الله صلی الله علیه و سلم به این خاطر که امت خدا آگاه بسازه، بیدار بسازه، میگه ابی هریره رضی الله عنه میفرمه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله فرمود، الله رحمتای الله سرش باشه، چی فرمود؟ من لم یدع قول زوری، کسی که نگذاشت گفتار دروغه، گفتار نامناسبه، گفتاری که اساس و بنیاد و اصالت نداره. این گفتار دروغ چی را میگه؟ تهمت سری مردم، نعوذ بالله. گفتار دروغ ای را میگه حتی در سودایی که تو میدی با او قیمت نخریدی، تو قسم یاد میکنی که به این قیمت خریده. گفتار دروغ که امروز ظلم کرده رئیس که تلاش میکنی که برادری مسلمان امروز نیاز داره به خریدن این روغن، برش بگویم که دلار بالا رفته، برش بگویم که برای ما همین قدر آمده، در حالی که این روغن تو یک سال پیش است. عجیب امتحان الله سر کل مخلوق که الله می حقیقت رمضان مبارک در سخت امتحان قرار میگیریم. عبادات الله کلش امتحان است، بلکه زندگی و مرگ ما مکمل امتحان است. هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم، زندگی و مرگ ما را که الله پیدا کرده برای امتحان پیدا کرده. در سخت امتحان الله سبحانه و تعالی قرار میگیریم. خواب کردیم، در وظیفه 2 ساعت نه وقت رسیدیم، 2 ساعت پیش برآمدیم، تمام روزم در خواب تیر شده، عملی انجام ندادیم، نه کمکی با یک مظلومی، نه تلاوت از صفحه قرآن کریم، نه همدردی و اعلان همکاری با یک یتیم و بیوه. خوش بایستیم که ما رمضان گرفتیم. چی کردیم؟ روز خود فقط در خریدن اشیای بازار مختلف هر نوع خوشم آمده بیگاه برای خود تیار کردم. ایران میمانم که از کدام تناول بکنم. در جماعت حاضر نیستم، نماز نخواندم، اونجا قهر و غضب سری سیاسری خود هستم. چرا پخته کردی؟ چطور ناوقت شده؟ اولاد قهر هستم، عصبانی شدیم، دیوانه شدیم. ما میگم که من روزه گرفتم، قطعا روزه نگرفته. روزه برای خود مفهومی داره، از این مفهوم و تصوری که تو داری از این قدر خیلی بالاست، خیلی بالاست. ببین تو چی کردی، با دست چی کردی، با زبان چی کردی، با گوش چی کردی، با چشم چی کردی. رمضان مبارک ما را قدم قدم امتحان میکنه، قدم قدم زیر مراقبت الله سبحانه و تعالی قرار داریم. کی بیدار شدی؟ شب کی بیدار شدی؟ چی معامله کردی؟ بعد از اون چی کردی؟ دیگه خواستم خیلی زیاد، زن من دیگه چیز نمیخورم، یک پیاله چای تر تو غرب خودم میپرتیم. جماعت ها از پیش ما رفته، 10 بجه از خواب بیدار میشیم، میگیم ولا خواب رفته بودم. خواب کسرید تو چی قسم روزه گرفتی؟ فریضه الله نماز صبح از پیش تو رفته، فریضه الله رو ترک کرده. یادم هم میگم صائم هستم، روزدار تو را نمایان میکرد که چه قسم مومن هستی. مردم میگه بی خواب هستم. الحمدلله اشخاصی را داریم که دمی شب و روز 2 ساعت خواب داره، 3 ساعت خواب داره. از 3 ساعت اکثریت دوستا انشاءالله که خواب اضافه نداشته باشد، لیکن تقسیم اوقات واقعی برای زندگی خود در رمضان تیار کرده. یک حصه عمر خود طوری تیر میکنه، خود تسلیم میکنه به الله که الله مطابق فرمان تو به خود عیار میکنم، دیگه اختیارات نفس وجود نداره، کنترل نفس وجود نداره، کنترل ماست. سخن ما سخن سنجیده، راست، واقعیت، حقیقت، سخنی که دیگه کس جذب کنه، سخنی که واقعا نمایندگی ازی بکنه که در قلبم چقدر درد وجود داره، نمایندگی ازی بکنه که در قلبم چقدر سوزش وجود داره، نمایندگی ازی را بکنه چقدر دلسوز بالای برادری مسلمان خود هستم. وقتی سلام میپرتی از سلام انداختنت معلوم میشه که تو چقدر دلسوز هستی با یک برادری مسلمان. اما تو تیر میشی سلام یا میگی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رمضان ما را تربیه میکنه، ما را تنقیه میکنه. شوائب، کدورات ای باید دور شود. در رمضان بدانیم که ما کیستیم، اعضای ما در کنترل کیست. در یک روایت بخاری تو اومده من لم یدع قول الزور والعمل به والجهل، کسی که نمیگذاره گپی ناشایستک، گپی دروغ، گپی بی بنیاد و عمل کردن به گپی بی بنیاد و از جهل نمیگذاره. صفات جهل، آن چیزی که زایده جهل است. زایده جهل چیست؟ نقبول کردن گپا. زایده جهل چیست؟ خدا کلام دانستن، خدا مستغنی دانستن از رحمت الله. ما مفهومی رمضان بدانیم. اگر یادت تو ترجمه نکرده باشی که لعلکم تتقون، رمضان برای ماست، برای تربیه ماست، این گهواره تقوا سازی است. این مرا مؤمن واقعی و مؤمن صاف و پاک میسازه. به الله امتحان میدم در حین عین گرمی و سختی.
در حین عین گرمی و سختی که سخت کار کردیم تشنه شدیم، در باغ تناستم، در پالوی فریزر تناستم، یخچال یک چشمه رو نمیبینه. اینجا من به الله امتحان میدم که گلاس پس مانده میشه در یخچال با واسه که وجود تقاضا میکنه، وجود میخواد که حالا یک شب بزن. امتحان میدی تو را متقی میسازه. الله فخر نکنه بالای تو در پیش ملائک؟ نگو یکی بنده مرا ما خواهشات دادیم، تقاضاها دادیم، در وجودی تو هیچ تقاضا وجود نداره، عبادتی مرا میکنی. یک دفعه در وجودی تو تقاضا مانع موجود باشه، باز عبادت الله سبحانه و تعالی را بکن. الله سری تو فخر بکنه. ای مؤمن قدر عظمتی تا میشناسی، در پیش الله سبحانه و تعالی قدری تا میشناسی. به یک عمل ناچیز در 12 ماه 1 ماه برای تو امچو میدان امتحان برابر میشه، ولی تو در امتحان چقدر کامیاب هستی. سر را گریبان کنیم ببینیم چقدر امتحان میشیم. الله چه قسم امتحان میکنه. رمضان فرض است، امر مستحب و سنت نیست، اختیاری نیست. تو مکلف هستی. ترک یک فرض الله سبحانه و تعالی عظیم از گناه زناست. یک نماز قضا از زنا کرده عظیم گناه داره. فرض است، فرض اسبابی است که تو را به الله نزدیک میکنه. هیچ عمل برابر فرض پیدا نمیشه که انسان به الله نزدیک بکنه. هیچ عملی. امتحان میشی که فرضیت میشناسی، مقام فرضیت میشناسی، درک کردی فرضیت. فریضه که بعد از او یک روز طولانی، 1 ماه متصل محدود به دین نداره که تو در شعبان بگیری از تو مجرا شوه، در شوال بگیری از تو مجرا شوه، در 1 ماه دیگه بگیری از تو مجرا شوه. نه، رمضان دیگه مانه متصل پیوست محدود. فجر طلوع میکنه بس غروب میکنه، اجازه آن چیزی برای تو داده میشه که تعالی رو مألوف بردی. من بند میکنه تو را از آن چیزی که عادت کرده ای سالا انس گرفتی. 4 دقیقه چای نخوری سردرد میشی. الله چطور قوت میده؟ ما چرا سردرد نمیشیم؟ الله بدیل داده، به بنده خود آسان کرده. اگر میگفت که بلا سحری روزه بگیری، بلا سحری روزه بگیری، کی بود؟ چه قسم شخصی می بود؟ الله چقدر احسان سر ما میکنه، بدیلش بر ما میده، ولی در مورد امتحان قرار میده که ما چقدر پابند فرمان الله سبحانه و تعالی هستیم. پابند فرمان الله سبحانه و تعالی هستیم. میفهمی؟ کلش لحظات امتحان الله بود. تو را امتحان میکرد که بندیم واقعا مؤمن واقعی است، مسلمان واقعی است، یعنی که محض ادعای اسلامیت کرده بود، در جمله امت اسلامی خودش شمرده بود. کدامش است؟ بیایی که یک کم امتحان کنیم. خدا دوستای گرامی، خدا امتحان کنیم. از اعضای خود در این روزه رمضان چی کارایی گرفتیم؟ چشم ما چی کرد؟ بگذاریم تلویزیونه، زنه بگویم که تلویزیونه بکن نیمیشه، اونجا ببر. ما نه از آن تلویزیون کار داریم، نه متقینی که ملا در تلویزیون کار داریم، نمیشنویم. وسکو فیلمای مبتذل میه، چشم ما به یک چیز دیگری میخوره. موبایل خدا قطع کردیم. کل عمر در چی مصروف شدم؟ در لهو لعب. روز بیگاه میشه. چقدر نفل خواندیم، چقدر تلاوت قرآن کردیم. یقینا بیایی که عمل بکنیم، به دستور پیغمبر علیه السلام عمل بکنیم، روزی خود روزه بسازیم، مفهوم واقعی را به روزی خود بدیم، لباس روزی واقعی را به تن کنیم. فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن